شبهای چله بچه ها چه شورهایی داشتیم. سماور و قوری چای رو کرسیمون میذاشتیم. مادر بزرگ قصه میگفت برا چه خوب بوده شبهای چله هامون. میگفت که از مردم شهر قصه بیایید بگم یه قصه درسته. حکایت شاه و وزیر مکار، حکایت آدمای فداکار، حکایت قول و جوون باهوش، حکایت گرگ و فرار خرگوش، حکایت طلسم شهر سنگی، دیو و پری و قصه های رنگی. تموم و با 1000 تا آب و تابش میگفت تا وقتی که بگیره خوابش. پاشین